با درود به شما دوستان عزیزان، شما در این ویدیو با انواع گردش خون در بدن، ساختار قلب، حفره‌های قلب و دریچه‌های آن و همچنین با مفاهیم سیستول و دیاستول آشنا می‌شوید. لطفاً ما را تا انتهای ویدیو همراهی نموده و لایک و کامنت ویدیو رو فراموش نفرمایید. در بدن دو نوع گردش خون وجود دارد. یکی گردش ششی و دیگری گردش عمومی. حرکت خون تیره از بطن راست به سوی ششها و بازگشت خون روشن به دهلیز چپ را گردش ششی مینامند. مبدأ حرکت بطن راست، مقصد آن دهلیز چپ است. و اما گردش عمومی، حرکت خون روشن از بطن چپ به سوی اندامها و بازگشت خون تیره به دهلیز راست گردش عمومی نامیده می شود. مبدأ حرکت بطن چپ، مقصد آن دهلیز راست است. در این حرکت ها قلب نقش اساسی دارد. قلب انسان اندام ماهیچه‌ای است که دارای 4 حفره می باشد، 2 حفره در بالا و 2 حفره در پایین. 2 حفره بالایی دهلیز و 2 حفره پایینی بطنها هستند. بطن چپ که دیواری ضخیم‌تری دارد، بطن راست، دهلیز چپ و دهلیز راست. بین بطن چپ و دهلیز چپ دریچه دولختی یا میترال قرار دارد و بین بطن راست و دهلیز راست هم دریچه سه‌لختی قرار دارد. انقباض ماهیچه‌های قلب را سیستول و بازگشت به حالت آرامش را دیاستول می‌نامند. یک سرخرگ بزرگی به نام سرخرگ آئورت خون را از بطن چپ خارج کرده و به سوی اندام‌ها می‌برد. در ابتدای این سرخرگ دریچه‌ای به نام دریچه سینی آئورتی قرار دارد که همیشه بسته است بجز زمانی که بطن‌ها منقبض می‌شوند. و یک سرخرگ بزرگی به نام سرخرگ ششی خون را از بطن راست به سوی ششها می‌برد. در ابتدای این سرخرگ هم دریچه سینی ششی قرار دارد که مانع برگشت خون به بطن راست می‌شود. این دریچه هم زمانی باز می‌شود که بطن‌ها منقبض می‌شوند، یعنی در هنگام سیستول بطن‌ها باز می‌شود. از بسته شدن دریچه‌های سینی ششی و آئورتی صدای دوم قلب تولید می‌شود. 2 سیاهرگ زیرین و زبرین خون تیره را به دهلیز راست و 4 تا سیاهرگ ششی خون روشن را به دهلیز چپ وارد می‌کنند. از بسته شدن دریچه‌های دولختی و سه‌لختی صدای اول قلب تولید می‌شود. از بسته شدن دریچه‌های سینی ششی و آئورتی صدای دوم قلب تولید می‌شود. حتما از روی شکل متوجه شدید که همیشه در قلب چپ که شامل بطن چپ و دهلیز چپ است خون روشن و در قلب راست هم که شامل بطن راست و دهلیز راست است خون تیره جریان دارد. عزیزان، شما در این ویدیو تا حدودی با دستگاه گردش خون آشنا شدید. مطالب تکمیلی و بسیار مفید در ویدیوهای بعدی تقدیم حضورتان شده است که حتما پیگیری کنید. لطفاً لایک و کامنت ویدیوها را فراموش نفرمایید. سلامت و تندرست باشید در پناه حق.